جان. خراب کنید کاخ نیرنگ و ریا را خراب کنید. بیاین بالا بچه ها، بیاین بالا. تک تک بعدی رو آماده کنی الان کنم بعدی. وسط. البته کیستان دیگه حرکت. آقایون که این پایین هستن فهمت بکن. یه لحظه باید صبر کنیم که خیلی سرده. بذاریم بدنم عادت کنه. خوبه کرد هوا گرمه. شما گرمه. تحقیق. تحقیق. حرکت. دقیق که یا مختار. دقیق. بعد موقعی که این برداری شد حالا زمانش آقای میرواقعی به شما خواهد داد. اینو یکی دو بار خودت اینجوری میکنی بعد اینجوری هولش کنی باش قرض میشی. حجم خون سبک شده قرض میشی میده تو متبر کامل. اون لحظه که اومد بیرون پر خون قشنگی. بفرد چه بوده؟ همین نتیجه. ما اصلا اون لحظه که اومد بیرون پر خون بود درست. میخندی نه؟ میگم یعنی کچلیمو خودم ببینم گریم میگیره. الان نصفه زدی دیگه. صدا بشین آقا. آقا بشین. آقا بشین. آقا بشین. بشین خودتو. نیت کن. برید زیرا. خیلی سرده خیلی باز نکن. باز نکن. یه پیچ باز کن. وقتی گفتیم حرکت
یه تیشه آخر رو ببند، کامل باز نکن. یا لسارات الحسین یا لسارات الحسین. صبر. همه منتظرن، همه دارن قدم میزنن. منتظر چی هستی؟ آفتاب. منتظر آفتابه، آفتاب کربلا. آفتاب درخشان در بیاد انشالله کار میکنی. بالاخره درست میشه، یکم باید صبور بود. صبر. بسیار خوب. باشه، ما آماده ایم، ما آماده ایم. قربان شما، مرحمت زیاد. خداحافظ شما. خداحافظ. روز اینجا جمع شدیم برای ارتباط مستقیمی داشته باشیم با مصلی تهران که این ارتباط بین مقام معظم رهبری و آقای میرباقری کارگردان سریال مختارنامه است. آقای میرباقری صحبت بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام عرض می‌کنم و خیر مقدم عرض می‌کنم خدمت مقام معظم رهبری. برای من و خانواده بزرگ مختارنامه که بخش مهمی از ظرفیت هنری کشور را تشکیل می‌دهند، قطعاً روز یادماندنی خواهد بود. ممنونم که ما را قابل دیدید و این ارتباط برقرار شد. در خدمتتون هستم. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم. سلام علیکم و رحمت الله. خیر مقدم عرض میکنم. آقای میرباقری انشالله که موفق باشید، خسته نباشید. امیدواریم انشالله بتوانید این سریال رو با بهترین وجهی انشالله به پایان برسونید. مردم استفاده کنید انشالله ببینید. انشالله. خیلی متشکرم. دوستانی هم که هستن سلام بنده رو ابلاغ کنید. چشم. همگی دوستان خدمت شما سلام دارن. زنده باشید. صدا، سه، دوربین، حرکت. فقط میخواهم صدا، دوربین، حرکت. میخواهم کذب این ملعون را سیاه کنی تا مردم عراق بفهمند دست بیعت با یک کذاب بددین دادند. نمیتوانم. چه فرمودی؟ معذورم بنده خدا. روانیست به مختار و قیامش ظلم کنم. او به احقاق حقی برخاست که تو فقط حرفش را زدی. او به خونخواهی از برادر مظلومم حسین قیام کرد و مرهمی شد بر جراحت دلمون. اولیای دم مقتولین عاشورا دعاگوی مختارند. نمیتوانم. چه فرمودید؟ معذورم بنده خدا. روانیست که به مختار و قیامش ظلم کنم. او به خونخواهی از برادر مظلومم حسین قیام کرد تا مرهمی باشد به زخم‌های دل ما. او به احقاق حقی برخاست که تو فقط حرفش را زدی. اولیاء دم مقتولین عاشورا دعاگوی مختار. اینجا
یه پا اینجا دوباره باز اینجا یه پا اینجا چیز شد آقا؟ عیب نداره من چیزی نشد اینو بگیر طوریتون نشد آقا؟ حل آقا داریم آقا حلش میکنیم صدا محسن اجازه کنم شما جلوتر کسی رد نشد بفرمایید دوربین چرخی حرکت چطوری؟ یکم تفکیر هست خسته نباشید نه خوبی؟ خوبه ممنون باور نمی‌کنی خب اون سفر هم گرفتیم تا اونجا دیگه فصل اولتون تموم شد ما بعد از برگشت از جلودر حالا میخوایم بگیریم عشق نگاه میکند که بود عمره آشنا بود بچه هم مختار پیغام داشت چه پیغامی؟ دست بردار عمره تو هم مثل مختار به همه چیز و همه کس مشکوکی طرف به ما امان داده شما کاری کنید تا از کردش پشیمان شود چه هوای خوشحالی قرار همه بدحال باشن آقا آیا میباقری از اول با ما شرط کرد با هم دعوا نکنید گیز کشی نداشته باشید شما کاری کنید تا از کردش پشیمان شود ناریه اعتماد کردن به قول پسران زبیر ساده لوحی است آنها با امان دادن به ما میخواهند خودشان را نزد مردم کوفه عزیز کنند عمره مصعب با هر نیتی امانمان داده مجبور است به قولش عمل کنند به شرطی که ما دومش را لگد نکنیم دخترک حره مادر میخواهد دیوانه کات ما فکر میکردیم مثلا 3-4 روز تعطیل میشه بچه همه خوشحال شدن ولی نه 3 ساعت تعطیل شد دوربین حرکت خیلی میکشه خودش عطایی بیا عطایی شاید کلوزاپه که میگم بیاین تمرکز کنین گوش بدین جهاتون رو تنظیم کنین به این دلیل این چقدر میری بیرون و میای تو اینجا که این نشسته شما دقیقا بیا پشتش که بلند میشی دوتاییتون کات باشی الان این برتر بودی دوتایی بلند شدی چپ و راست کات بریده شده بود هیچ کاریشون نمیشد کرد قرار اسب از زیر خاک بزنن از زیر خاک 6 تا اسب با هم دیگه بیان بیرون این پرده پشتشه که قرار کار کامپیوتری بشه ما اینجا یه 6 تا شیار کندیم 6 تا شیار 9 متری بعد روی قسمتشو پوشوندیم یه قسمت جلوشو یه 3 متر و نیم تا 4 مترشو با تیکه‌های سیپورکس چیدیم جوری که با کوچکترین ضربه اون ریخته بشه گرد خاک بلند میشه اسب از زیر میزنن میان برن برو جلو رفتی بیرون راست بگیری بابا حرکت از زیادی هست نشو از ما حرکت از زیادی بوره آماده ای حرکت سر خود به داربستای زیر به کجا؟ داربستای زیر نه نمیخواد ببینه اون میره اونم تهران تو بالونه 18 کیلووات برای برق میده 3 تا 4 کیلووات آل با 6 تا 1000 تا انگلستان